به نام خالق هستی هیچ ملاقاتی تصادفی نیست. فصل 12. اندیشیدن به پایان راه تلاشی بیهوده است. شمس تبریزی. معلوم بود که آقا مراد هم خیلی دلش نمیخواست از ما جدا شود. وقتی به چاناککاله رسیدیم و آماده می شدیم تا خداحافظی کنیم، گفت به این زودی نروید بچه ها. قراری ندارید که عجله می کنید. با هم غذا بخوریم. من هم وقت دارم. دقیقاً ما عجله‌ای داشتیم و نباید به کاری رسیدگی می کردیم. در واقع برای همین قدم در راه گذاشته بودیم. برای یاد گرفتن آهستگی، دور شدن از نگرانی برای رسیدن و شتاب زدگی برای رسیدن، به خاطر رها کردن خودمان به جریان زندگی سفر می کردیم. باد هر طرف بوزد، ما حاضر بودیم که خود را به آن بسپاریم. چون می‌دانیم باد هم بدون دلیل نمی‌وزد. گفتم بسیار خوب، پس با هم صبحانه بخوریم. متوجه شدم که چشمهای دنیز برق می‌زند. قطعاً خیلی گرسنه بود. علاوه بر این، تا جایی که متوجه شده بودم عاشق وعده‌های صبحانه بود. می‌توانست کل روز چای و نان و مربا بخورد. در رستوران کوچکی نشستیم، با لذت چای خوردیم و شکممان را سیر کردیم. وقتی زمان خداحافظی فرا رسید، عمو مراد از ما پرسید که بعد از چاناککاله کجا خواهید رفت. نمیخواست ما را اینطوری رها کند. پدر است دیگر. به همه با همان توجه پدرانه، عشق و انگیزه محافظت از او نزدیک می شود. با دنیز به همدیگر نگاه کردیم و به خاطر اینکه نمیدانستیم کجا می رویم خنده امان گرفت. بعد طوری که خواست به من بفهماند عامل این ندانستن من هستم، با نگاهی معنادار گفت خدا کریم است. من هم با خنده گفتم باریکلا، یاد گرفتی. بعد گفت در سایه وجود تو یاد گرفتم شاگرد خوبی باشم. دارم لذت حسابگری نکردن و بی برنامگی را میبرم. فکر کنم آزادی همین باشد. مگر بد است که بخواهم از زنجیرهایی که به پایم بسته شده است رها شوم؟ عمو مراد گفت در واقع انسانی که نترسد انسان آزادی است فرزندم. از باختن نترسید. نگران آینده نباشید. لحظه حال را به تمامی زندگی کنید. اینطوری انسان خودش را در امنیت احساس می کند. آزادی واقعی همین است. گفتم چقدر زیبا گفتی عمو مراد. وجود داشتن، هر وقت بخواهی کاری که دوست داری را انجام دهی، حس آزادی به انسان می دهد. انسانی که تمام نیرویش را از ثروتش می گیرد به تمامی در ترس است، چون مدام در ترس از دست دادن داشته هایش است. همانطور که تو گفتی آزادی در داشتن احساس امنیت و نترس بودن است. عمو مراد پرسید یعنی فکر این که بعد از چاناککاله کجا قرار است بروید را نکرده اید؟ درست است؟ گفتم راستش فکر نکردم، اما شب گذشته در خواب قونیه را دیدم. نزدیک آرامگاه مولانا بودم. خیلی خلوت بود. چیزی که در خاطرم مانده فقط آرامشی توصیف ناپذیر بود. هیچ وقت نمیگویم خواب بود. ولش کن. حتما این فکر را می کنم که در آن آگاهی بود که باید بخوانمش. البته خواندن هر آگاهی کار آسانی نیست. بالاخره رویاها فقط با ذهن قابل خواندن نیستند. طبق مرتبه‌ای که قلب به آن رسیده باشد، مفاهیم آشکار شده و قابل خواندن می شوند. برای همین همیشه دعا می کنم که به مرتبه‌ای برسم که بتوانم حکمت رویاهایم را بفهمم. ممکن است بعضیها خواب را بازی ضمیر ناخودآگاه بدانند، اما برای ما صوفی‌ها مسئله به این آسانی هم نیست. صوفی‌ها به خواب اهمیت خیلی زیادی می‌دهند. در موردشان زیاد اندیشه می‌کنند. در منابع زیادی ذکر شده است که حضرت محمد صلی الله بعد از نماز صبح خواب مردم را تعبیر می‌کرد.
برای مثال نیلس بوهر که به عنوان پیشگام مکانیک کوانتوم شناخته می شود هم از یک رویا صحبت می کند. این دانشمند در سال 1922 جایزه نوبل را برنده شد. او کشف کرد که الکترون ها دور هسته اتم در حال گردشند. او این نظریه را که نشان داد یک تراز انرژی به تراز دیگر می پرد مدل بوهر نام نهاد و یک شب در خوابش دیده بود همینطور که سیارات دور خورشید در حال چرخیدن هستند، الکترون ها هم به همان صورت دور اتم در حال چرخشند. بیدار که شد به آزمایشگاه خود و دنبال اثبات علمی چیزهایی که در خواب دیده بود گشت. آلبرت انیشتین فیزیکدان بزرگ دنیا از خوابی که در سالهای جوانی دیده بود صحبت می کند. او تعریف می کند که در تاریکی شب وقتی با دوستانش وسایلی را با سورتمه حمل می کرد با سرعت از بالا تا پایین سر خورده بود. در خواب دیده بود که رفته رفته بر سرعتش اضافه می شد تا جایی که به سرعت نور رسیده بود. در آن لحظه از خوابش نگاهش را به آسمان دوخت و ستاره ها را دید. ستارگان رنگ هایی را که تا قبل از آن ندیده بود از خود ساطع می کردند. حسی وصف ناپذیر قلبش را پر کرده بود. آن لحظه به این فکر کرده بود که به مهمترین مفهوم زندگیش نگاه می کند. بعدها آشکار گفته بود که تمام شهرت شخصیت حرفه‌ایش پس از آن خواب شروع شده بود. بنابراین خاطر نشان کردم که هر قدر هم بی‌معنا به نظر برسد این که در خواب قونیه را دیدم یعنی برایم معنای خاص دارد که هنوز قادر به دانستن آن نیستم. دنیز با گفتن من تا به حال به قونیه نرفتم حرفم را قطع کرد و گفت کاش به آنجا برویم. گفتم قسمت، تو پای به راه در نه و هیچ مپرس، خود راه بگویدت که چون باید رفت. عمو مراد شروع به خندیدن کرد و همینطور که داشت دور می شد تماسی گرفت. بعد بازگشت و به ما گفت قسمتتان قونیه بود. 2 روز بعد دوستم که راننده ترانزیت است به آنجا می رود. گفت می تواند شما را هم با خودش ببرد بچه ها. نظرتان چیست؟ گفتم اگر قسمتمان این است چیزی نمی توانم بگویم. چرا دروغ بگویم؟ خیلی خوشحال شدم. در دلم می گفتم کاش قبل از اینکه برگردیم به قونیه هم برویم. نصیبمان شد. خیلی از شما متشکرم. این 2 روز قطعا باعث بهبود دنیز می شد. با استراحت کافی پای آسیب دیده‌اش هم خوب می شد. بعد از اینکه عمو مراد رفت کمی چاناکاله را گشتیم. برای اینکه دنیز نیاز به استراحت داشت دلم خواست شب را در جای راحتی بگذراند. همین که متوجه شدیم در مرکز شهر کنار دریا مناطق مناسبی برای چادر زدن وجود دارد به سرعت آماده شدیم. جایی ساکت و خلوت پیدا کردیم. هنگام عصر بود که چادرهایمان را هم زده بودیم. هوا بسیار تمیز و معتدل بود. هر دو رفتیم تا کمی استراحت کنیم. سرمان را که روی بالش گذاشته بودیم خوابمان برده بود. وقتی بیدار شدیم هوا خیلی وقت بود که تاریک شده بود. نور ماه روی آب دریا به نرمی می درخشید. هوا کمی خنک شده بود اما بوی گلهای بهاری همه جا را در بر گرفته بود. پیش چادرش رفتم و بلافاصله بیدارش کردم. گفتم چنین شبی را از دست نده. آسمان محتشم است و منظره دریا فوق‌العاده. دنیز با چشمان خواب‌آلود لبخند زد. با هیجان از چادرش بیرون آمد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.